عشق اگه عشق وقتی با تو باشه شیرینه، درد اگه درد از سمت تو باشه درمونه. تو بگو دنیا من میگم که بی تو دلگیره، تو بگو بهشت من میگم که بی تو زندونه. تو خیالم منظری ها میگیرم میبوسم بی تو رو، تو نباشی میمیرم میپوسم. دوست دارم عزیز دلم، دوست دارم عزیز دلم.